فلسفه واقعاً چیه؟ فیلسوف کیه؟ از میراث خرد چی میدونیم؟ چرا به فلسفه میگفتن ملکه همه علوم؟ دوستان گرامی سلام، فریال هستم با یه قسمت جدید از پیکنیک سقراطی. اگر به علوم انسانی علاقه دارید حتما با من و مهرشاد همراه باشید. قبل از اینکه موضوع امروز رو بخوام شروع کنم گفتم یه توضیحاتی دوباره درباره کانال پیکنیک سقراطی به شما بدم. در مورد عنوان کانال یه تصوری پیش اومده بود که قرار این کانال در رابطه با سقراط باشه. سقراط صرفاً الهام بخش عنوان کانال ماست به خاطر شخصیتش و به خاطر متد گفتگو محورش. اما به طور کلی قرار کانال ما درباره موضوعات مختلفی از حوزه علوم انسانی باشه. تاریخ، جامعه شناسی و خیلی موضوعات دیگه. شما میتونید با کمال میل موضوعاتی از حوزه علوم انسانی که مد نظرتون هست و دوست دارید ما راجبشون صحبت کنیم رو توی کامنت ها بنویسید. ما اولویت بندی میکنیم و به مرور زمان اون برنامه ها رو تقدیم حضورتون میکنیم. همونطور که میدونید منابع هر قسمت رو میتونید توی بخش توضیحات ببینید. موضوع این قسمت درباره خود فلسفه است. فلسفه اصلاً چیه؟ با کلمش شروع میکنیم. فلسفه از دو کلمه فیلوس و سوفیا تشکیل شده. فیلوس به معنای دوست، دوستی، دوست داشتن، عشق هستش و سوفیا به معنای خرد و یا مجموعه‌ای از دانشه. که البته خوبه بین دانش و خرد هم تفکیک بکنیم. خرد صرفاً داشتن دانش نیست، به کار گرفتنش هم هست. یعنی یه بخش عملی هم داره که اونه که در واقع خرد رو به وجود میاره. البته در مورد این موضوع میشه بحث کرد. اما بهترین ترجمه‌ای که من میتونم از این کلمه داشته باشم ترجمه‌ای که در زبان آلمانی و انگلیسی هم به کار رفته. توی آلمانی بهش میگن Liebe zur Weisheit یا توی انگلیسی بهش میگن Love of Wisdom که به معنای عشق به خرده و اون عشق به نظر من خیلی ترجمه قشنگتریه. گرچه من زبان یونانی نمیدونم، اگر شما با یونانی باستان یا یونانی جدید آشنا هستید حتما اینو برامون توی کامنت ها بنویسید که به نظر شما ترجمه مناسب تری برای این کلمه فیلوسوفیا چی هستش. خب گفتیم که فلسفه میشه عشق به خرد و به نظر میرسه اولین کسی که این کلمه رو استفاده میکرده هم فیثاغورس بوده. گرچه کلمه فلسفه خودش به لحاظ معنی به ما یه مقداری گرا میده که موضوع از چه قراره، اما متاسفانه باید ناامیدتون بکنم که برای کلمه فلسفه تعریف واحدی وجود نداره و به مرور زمان هیچ استانداردی به وجود نیامده که بخوایم این کلمه رو یک جور تعریف بکنیم مثل علوم دیگه. یکی از دلایلی که باعث میشه نتونیم کلمه فلسفه رو براش تعریف مشخصی داشته باشیم اینه که به مرور زمان دائما دستخوش تغییر و تحول بوده. اینم بگم که وقتی من دارم الان از فلسفه صحبت میکنم تمرکزم بیشتر روی فلسفه غرب هست و وقتی درباره فلسفه شرق مثل فلسفه چین یا هند صحبت میکنیم کاملا داریم از یه مبحث دیگه‌ای صحبت میکنیم. خب مثلا فلسفه بودیسم یه مقداری با دین ارتباط داره، با همون دین و مذهب، همونطور هم فلسفه هستش. یا مثلا زرتشت در حالی که دین باستان ایرانی هست فلسفه هم هست. ولی در مورد اسلام میتونیم بگیم که فلسفه اسلامی اگرچه خط فکری اسلام رو در پیش میگیره تأثیراتی رو هم از فلسفه غرب گرفته و ما اینو میتونیم تو آثار افراد مختلف مثل ابن سینا مشاهده کنیم و علتش هم اینه که اسلام خب خیلی بعدتر از زمانی اومده که فلسفه غرب به وجود اومده. ما تو قسمت قبل گفتیم که قبل از سقراط هم فلسفه وجود داشته و فیلسوفای پیش سقراطی بیشتر ذهنشون سمت این بوده که جهان هستی رو تعریف بکنن و تازه سقراط جز اولین کسایی بوده که در مورد انسان بیشتر فلسفه بافی میکرده. اما عموماً وقتی تاریخ فلسفه رو از عهد باستان شروع میکنیم تالس رو به عنوان اولین فیلسوف میشناسن.
این به این معنا نیست که قبل از طالس کسی افکار فلسفی نداشته، ولی به هر حال اولین کسی بوده که توی تاریخچه ثبت شده. نه اینکه افکار فلسفی قبل از طالس وجود نداشته باشه، این فقط تفاوتش اینه که تا اون زمان افراد سعی می‌کردن که افکار خودشون رو یا موضوعاتی که دغدغه‌شون بوده رو با ادیان، با خدایان و با اسطوره تعریف بکنن، ولی از زمان طالس می‌دونیم که منطق و استدلال جای این قضیه رو میگیره. در واقع توی خود فلسفه از کلمه میتوس برای اسطوره و از کلمه لوگوس برای منطق استفاده میشه و فازی که فلسفه غرب شروع به فعالیت خودش میکنه رو شروع در واقع گذر از میتوس به لوگوس تفسیر میکنن، یعنی از اسطوره به منطق. در این رابطه ولتر یه جمله‌ای داره که میگه خرافات جهان رو با آتیش میکشه و فلسفه اون آتیش رو خاموش میکنه. یه مقداری که بیایم جلوتر توی قرن 20 موریتس شلیک یک تفسیر قشنگی از فلسفه داره و فلسفه رو توی یه متنی به عنوان ملکه علوم میشناسه. پس اون چیه؟ علیرغم اینکه علم نیست، اما چیز مهم و بزرگیه که میتونه مثل گذشته ها به عنوان ملکه علوم مورد احترام واقع بشه، چرا که هیچ جا نوشته نشده که ملکه علوم خودش باید الزاماً علم باشه. خب این تأثیریه که موریتس شلیک از همون دایره وین میگیره که خودش بنیانگذارش هست و جزء افراد تاثیرگذار اون دایره هست و در مورد فلسفه هم چنین نظری داره که میگه که فلسفه ملکه علومه، اما خودش یه علم نیست و علم در واقع باز هم باید جلوتر بره. این چیزیه که ما تو قرن 20 بهش میرسیم. در مورد دایره وین و این شخص در ادامه بیشتر توضیح میدم. اما برسیم به شاخه‌های مختلف فلسفه. شاید اگر شاخه‌هاش رو بشناسیم بهتر بتونیم خود فلسفه رو تعریف بکنیم. به کمک فیلسوف‌های مختلف به خصوص کانت تفکیک شاخه‌های مختلف فلسفه راحت‌تر شد. کانت 4 سوال اصلی فلسفه داره که بهش به آلمانی میگن Grundlagen der Philosophie. من اون 4 رو هم برای شما نوشتم اینجا که کسانی که آلمانی میدونن به اون کلماتی که به کار میبره دقت بکنن. خیلی ساده 4 سوال پرسیده. چه میتوانم بدانم؟ چه میبایست انجام دهم؟ چه امیدی میتوانم یا حالا تو پرانتز اجازه دارم داشته باشم؟ و انسان چیست؟ کسانی که آلمانی میدونن، حالا امیدوارم بقیه رو خسته نکنم، ولی این تفاوت هایی که توی هر جمله میبینیم was kann ich wissen, was soll ich tun, was darf ich hoffen، این kann soll darf حالا تو فارسی بیشتر تو میتوانم و میبایست میمونه، ولی واقعا تفکیک میشه و این همون چیزیه که برای سوال درباره شاخه‌های فلسفه خیلی مهمه. این 4 سوال رو 4 شاخه مجزا از فلسفه میدونن. یعنی سوال اول چه میتوانم بدانم، برای خود کانت این سوال از شاخه متافیزیک میاد، اما امروز روز این سوال رو میتونیم بخشی از شناخت شناسی هم بدونیم که با دونستن سر و کار داره. توی فارسی شناخت شناسی معرفت شناسی هم تعریف شده. سوال دوم چه میبایست انجام دهم 100% یه بحث اخلاقه و وارد شاخه فلسفه اخلاق میشه. سوال سوم که چه امیدی میتوانم داشته باشم به بحث باور داره اشاره میکنه و در شاخه دین جا میگیره. و سوال آخر که انسان چیست اشارهش به شاخه انسان شناسیه. 4 سوال کانت ذهن ما رو برای این باز میکنه که چه تفاوتی میتونه بین شاخه‌های مختلف وجود داشته باشه، در این اینکه این تقسیم بندی خیلی کلی و جامعه. اما همه چیز به تقسیم بندی کانت خلاصه نمیشه و این خب خیلی ساده است، خیلی تقسیم بندی ساده‌ایه. توی دانشگاه‌های امروز خیلی جالبه بدونید که هنوز هم تفکیکی که ارسطو انجام داده بود کمابیش داره اجرا میشه. ارسطو اومده بود و بین 2 شاخه فلسفه نظری و فلسفه کاربردی تفکیک کرده بود. فلسفه نظری همونجور که از اسمش هم مشخصه بیشتر به افکار و ذهن و دونستن ارتباط داده میشه، یعنی بخشایی مثل شناخت شناسی، منطق
متافیزیک، فلسفه علم، فلسفه ریاضی، فلسفه زبان، فلسفه طبیعی و تا حدودی تاریخ فلسفه هم شاملش میشه. فلسفه کاربردی هم شامل اخلاق، فلسفه حقوق، فلسفه سیاسی، فلسفه فرهنگ، فلسفه دین، فلسفه جامعه شناسی، فلسفه فناوری و. اما یه تقسیم بندی دیگه هم وجود داره و خیلی از دانشگاه‌های اروپایی هم طبق این تقسیم بندی کار خودشون رو جلو میبرن، گرچه اون تقسیم بندی قبلی هم هست یه مقداری اینجا در واقع قاطیه این داستان، ولی اگر شما وارد بحث ها و شاخه های فلسفه بشید خیلی سریع میتونید اونا رو تفکیک بکنید و بدونید که الان دقیقاً در کجای داستان قرار گرفتید. فلسفه قاره‌ای و فلسفه تحلیلی دو کلمه‌ای هستن که در تاریخ معاصر شکل گرفتن، حدوداً قرن 20 میشه گفت. کلمه قاره‌ای یه جوری به نظر میرسه که انگار یه تفکیک جغرافیاییه که در درجه اول هم همین بوده، یعنی اومدن بین فلسفه بریتانیایی و آمریکایی با بقیه فلسفه اروپا مثل فرانسه و آلمان تفکیک انجام دادن. اما این معادله یه مقداری به هم میخوره وقتی ما فیلسوفای اتریشی رو میبینیم که دایره وین رو به وجود میارن و سیستمشون بیشتر به فلسفه تحلیلی میخوره تا قاره‌ای، گرچه همسایه آلمان هستن و میبینیم که این یه مقداری این نگاه نمیتونه دقیق باشه. به هر جهت این تقسیم بندی شکل گرفته و هر چیزی که در زمینه منطق و فلسفه زبان، ریاضیات و حالا قابل تحلیل باشه رو میتونیم توی شاخه فلسفه تحلیلی ببینیم. و اگر در مورد تاریخ فلسفه صحبت میکنیم، فلسفه اکزیستانسیالیسم یا فلسفه پدیدارشناسی، فلسفه نیچه، مارکسیسم و خیلی مکاتب مختلف فلسفه رو هم که بیشتر توی آلمان و فرانسه شکل گرفته رو باید توی دسته فلسفه قاره‌ای قرار بدیم. از فلاسفه تحلیلی میتونیم به کارل پوپر، ویتگنشتاین، موریتس شلیک که اول اسمش رو بردم، کارناپ و سایر افرادی که توی دایره وین بودن اسم ببریم. یکی از افراد دیگه‌ای که خیلی برای شخص من جذاب است کارل پوپره که اونم مثل موریتس شلیک سعی کرده فلسفه رو بیاد و تعریف بکنه، یعنی یه لیستی تهیه کرده از چیزایی که فلسفه میدونه و چیزایی که فلسفه نمیدونه و در عین حال هم اومده و گفته که همه انسان‌ها فیلسوف هستن. از روی همین هم هست که ما عنوان این قسمت رو انتخاب کردیم، همه انسان‌ها فیلسوف هستن. کارل پوپر بر این عقیده بود که همه ما انسان‌ها لحظاتی در زندگیمون رو داشتیم که به مرگ و زندگی فکر کردیم و خود فکر کردن به مرگ و زندگی از لحاظ طبیعی پرسشگری فلسفیه. بنابراین اگر شما حتی یه لحظه کوتاه به این موضوع فکر کردید شما یه فیلسوف هستید. البته این فقط یه مثاله و پوپر از دنیایی که نزدیکترین چیز به ماست مثل زندگی و مرگ استفاده میکنه که برای همه ما انسان‌ها وجود داره و یکسانه، برای همین همونو مثال زده. وگرنه مثال‌های خیلی زیادی میشه توی زندگی پیدا کرد که هر آدمی کمابیش با فلسفه سر و کار داشته. حالا به گفته پوپر یه سری از ما کمتر فیلسوفیم، یه سریامون بیشتر فیلسوفیم. تفاوت بین کمتر فیلسوف بودن یا بیشتر فیلسوف بودن یا به قولی فیلسوفتر بودن اینه که یک سری افراد پرسشگری هاشون خیلی دقیق تره و یک مقداری هم نگاه انتقادیشون بیشتره و هدفشون برای رسیدن به واقعیت خیلی به قولن محکم تره. و اینجا شما میتونید شکاف بین کسایی که توی فلسفه تحلیلی خودشون رو میبینن با کسانی که فلسفه قاره‌ای هستن ببینید. در مورد هگل و فیشته مثلا کارل پوپر عقیدهش اینه که خیلی هم به دنبال حقیقت نبودن. یه مثال دیگهش اینه که ممکنه خیلی جاها شما به یه فیلسوف تحلیلی راجع به نیچه بگید یا از نیچه ازش بپرسید بهتون برگرده بگه که مگه نیچه هم فیلسوف بود، نیچه که یه ادیب بیشتر نبود. خب برسیم به مطالعه فلسفه. من میخوام اینجا یه سری پیشنهادات بکنم که البته فقط تجربه شخصی خودمه و ممکنه شما خیلی باهاش موافق نباشید
ولی به هر حال برای کسانی که میخوان مطالعه فلسفه رو شروع کنن فکر میکنم این یکم کمک کننده باشه. اول اینکه یه نکته رو بپذیریم و اونم اینه که همونطور که دیدیم فلسفه تقریبا همه چیز رو در بر میگیره، تمام شاخه ها رو در بر میگیره. پس عملا این امکان وجود نداره که ما بتونیم تمام فلسفه رو مطالعه کنیم و تمام شاخه ها رو بشناسیم، تمام فلاسفه رو بخونیم. اینو بدونیم که وقتی یه کتاب با موضوع فلسفه توی دست ماست ما رمان نمیخونیم، در واقع داریم یه سری افکار، یه سری تئوری و نظریه رو میخونیم که یه مقدار هم سنگین تره و برای درک بیشترش باید زمان بیشتری رو صرفش بکنیم. چه بسا افرادی هستن که تمام زندگیشون صرف یک فیلسوف یا نهایتاً 2 فیلسوف شده یا تماماً توی یکی از شاخه‌های فلسفه تحقیق کردن و نه بیشتر. ضمن اینکه بیشتر فیلسوف‌ها هم در طول تاریخ فقط خودشون رو محدود به یه شاخه نکردن، یعنی شناخت شناسیشون رو داشتن، اخلاق رو داشتن، در مورد متافیزیک نظریاتی داشتن، در مورد علوم سیاسی نظریاتی داشتن. بنابراین شما باید اول ببینید که علاقه خودتون تو کدوم شاخه است و خیلی به مرور زمانی رو مطالعه کنید، نه اینکه اینجوری باشه که امروز نیچه رو تموم بکنیم، فردا بریم سراغ فوکو، پس فردا بریم سراغ دریدا. این یه مقداری باعث میشه که آدم یه مطالعه خیلی سطحی داشته باشه، بتونه در مورد همه اینها صحبت بکنه توی جمع، ولی در موردشون خیلی اطلاعاتی کسب نکنه. برای همین برای اطلاعات بهتر و برای فهمیدن عمیق‌تر بهتره که واقعاً یه پاراگراف رو مدت‌ها روش مکث بکنیم و متوجهش بشیم و نظر خودمون رو راجبش داشته باشیم، بنویسیم. این خیلی کمک میکنه. اگر شما علاقه دارید که فلسفه رو مطالعهش رو شروع بکنید اما نمیدونید از کجا شروع بکنید، کتاب‌های جامعی هستن که خیلی کوتاه و مختصر و مفید درباره تاریخ فلسفه اطلاعاتی رو به شما میدن، در حدیه که در مورد هر فیلسوف شاید 1 یا 2 صفحه توضیح بدن در مورد هر مکتب فلسفی و بعد اونجا شما خودتون میتونید علاقه خودتون رو به قولی پیدا بکنید و برید سراغش. مثلا برای شروع این کتابی که من دارم به فارسی هستش، فلسفه در چند دقیقه. توی این مثلا این کتاب شما میتونید همونطور که گفتم فلاسفه مختلف رو بشناسید توی هر صفحه. یه کتاب دیگه دارم که اینو فکر میکنم ترجمه شده باشه به فارسی، من نسخه آلمانیش رو دارم، The Book of Philosophy فکر میکنم باشه انگلیسیش. اینو حتما براتون توی بخش توضیحات میذارم. خیلی کتاب خوبیه، تصاویر داره و خسته کننده نیست و شما میتونید اون چیزهایی که دوست دارید رو ازش متوجه بشید. خب رسیدیم به بخش جمع‌بندی. حالا میخوایم برگردیم به این که واقعا فلسفه چیه؟ چطور میشه تعریفش کرد؟ چرا انقدر سخته؟ فلسفه یه زمانی خودش مادر همه علوم بوده، یعنی چیزی که الان خودش یه بخشی از علوم انسانی شده و به عنوان یه بخشی از علوم انسانی توی دانشگاه‌ها تدریس میشه، یک زمانی خودش مادر تمام علوم بوده. هر علمی که الان میشناسیم از فلسفه نشأت گرفته. فلسفه طبیعی همون چیزیه که ما امروز به عنوان فیزیک، شیمی، بیولوژی میشناسیم. به مرور زمان علم پیشرفت کرده و این شاخه ها خودشون رو از فلسفه جدا کردن، اما فلسفه سرمنشأ همه اینها بوده. ببینید فلسفه توی زندگی شما خیلی زودتر و سریعتر از چیزی که فکرشو میکنید اتفاق میفته. یعنی اونجایی که شما به یه ورزش به خصوص، به یه هنر خاص علاقه‌ای دارید و دنبال میکنید، اول از همه در هنگام شروع این فلسفه است که میاد سراغ شما، چون شما درباره چیستی اون موضوع شگفت زده میشید. میگن فلسفه اصلا اوایل فلاسفه قدیم میگفتن هنر شگفتی است، یعنی هنریه که شما رو شگفت زده میکنه. وقتی شما
چیستی چیزی رو زیر سوال میبرید، پرسشگری میکنید در موردش، در واقع اون شروع قسمتیه که فلسفه شکل میگیره. یه مثال کوتاه بزنم، مثلا اگر شما دارید در زمینه فناوری و تکنولوژی کار میکنید و هوش مصنوعی به زندگی شما اضافه میشه، به زندگی کاری شما اضافه میشه، قبل از اینکه بخواید برید باش کار بکنید، ببینید اصلا اون چطور کار میکنه، احتمالاً اولین سوالی که میاد تو ذهنتون اینه که این اصلا چیه، برای چی به وجود اومده، سوالاتی درباره چیستی اون هوش مصنوعیه و این خودش یه سوال در واقع فلسفیه که اتفاق میفته. یا همون چیزی که کارل پوپر در مورد مرگ و زندگی میگه، وقتی که شما در مورد مرگ و زندگی فکر میکنید، وقتی که یه مایندست به خصوص برای زندگیتون دارید، اونجا هست که شما دارید فلسفی فکر میکنید و فلسفه میبافید. در واقع فلسفه بیش از این که بخواد پاسخگویی باشه، البته که تلاش برای پاسخگویی هست و رسیدن به حقیقت اونجور که حالا کارل پوپر هم میگه، اما بیش از همه اینها طرح یک سوال درست، یک سوال مناسبه. خیلی اوقات ممکنه که شما نتونید پاسخ اون سوالی که به دنبالش هستین رو پیدا بکنید، چون سوال پیچیده‌ایه، اما میتونید اونو به اجزای کوچیک‌تر تقسیم کنید، میتونید مسیرش رو پی بگیرید و ببینید به چه سمتی میره و نهایتاً یه سوال جدیدتری رو خلق بکنید و اینو در اختیار دیگران قرار بدید. این به نظر من انقدر جذابه که خود فیلسوف‌ها هم خیلی اوقات بیشتر از این که به دنبال جواب باشن، توی سوالات گم میشن و اصلا چیز بدی نیست. اما خب همین این باعث میشه که فلسفه رو بیشتر از این که یه علم بدونن، سرمنشأ علم بدونن، ملکه علوم یا مادر علوم بدونن. پس توی یه جمله اگه بخوام خلاصه کنم، فلسفه همون تحولیه که ما رو از اسطوره و خرافات به آغوش منطق و استدلال میبره. وقت خوش.